بسم الله الرحمن الرحیم. همونطور که خبر هستین ما درباره سوشال ایشوز و درباره فیملی ایشوز وقتا فوقتا در چینل خونی یوتیوب چینل خون مسائل بیان و کانسلینگ هم زیاد کردیم و الحمدلله تا حالی بسیاری از فیملی ها را مسائل هایش را حل کردیم. یک چیزی که در نظر از ما بسیار مهم است و بهترین پرینسپلز یا شرط زندگی کامیاب زندگی است او تحمل است در زندگی، برداشت. اگر من زن شوهر برداشت پیدا شونه، صبر پیدا شونه، استقامت پیدا شونه و د مشکلات د برای دیگه اگر گپ زدو که گو غلط گپ میزنه یا مثلا شوی زن را غلط گپ میزنه یا زن شوی را غلط گپ میزنه، خبر است انسان که واقعا غرور یک شوی را یا غرور زن را لطمه میزنه، ضربه میزنه. لیکن اگر امینجی زن تحمل کنه، برداشت کنه و گپ را ایگنور کنه و میتر مرد اگر گپ را ایگنور کنه مسئله پیش نموره، مسئله غنجول نموشه، مسئله کمپلیکیتیو نموشه، مسئله پیچیده نموشه. و واقعا در من تاریخ متوخ کردی بسیاری از فیملیز اگر شوهر هسبند تحمل کرده زن یک روز خوب شده، اگر زن که است تحمل کرده بد اخلاقی های شوهر را و شوهر خوب شده، از محبت خارها گل میشنه. لذا تحمل یکی از بهترین فرموله های زندگی است که هم در منی مسائل فیملی هم در مختلف کرایسیس های زندگی خوب انسان میتونه از این فرموله همزی صبر استفاده کنه و نیله که زندگیشی از بین بره، در ناکامی بره، در شکست بره. امیدوارم که ماده صبر را و تحمل را انسان ما بین خود ایجاد مونه. یکی از راههای صبر، یکی از راههای تحملیه که اگر انسان میخواه امو تیم غصه خوره تبدیل کنه به تحمل و برداشت، بره قرآن را واس کنه. اگر یاد داره قرآن بخوانه، اگر نداره فقط واس کنه و طرف شتوخ کنه، انسان صبر و تحمل چی منشی پیدا میشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.